سلام به همگی، مریم حبیبی هستم. به کانال آشپزی من خیلی خوش اومدید. اگه زمان کافی برای درست کردن یک کیک ندارید و دنبال یه دستور سریع و آسون برای درست کردن کیک میگردید، پیشنهاد من این کیک ساده و خوشمزه است که فقط در 2 دقیقه درست میشه. این کیک فوق‌العاده خوشمزه با بافت نرم و اسفنجیه که درست کردنش نیاز به همزن برقی نداره. برای درست کردن این کیک ساده و خوشمزه ابتدا 2 عدد تخم مرغ رو در ظرفی میریزم. 100 گرم شکر احتیاج داریم، اون رو اضافه میکنم به اضافه نصف قاشق چایخوری وانیل. حالا با همزن دستی خوب هم میزنم تا شکر کاملا حل بشه و مخلوط تخم مرغ و شکر یک دست شه. 100 میلی لیتر شیر رو به همراه 70 میلی لیتر روغن مایع داخل ظرف میریزم و به بقیه مواد اضافه میکنم. حالا خوب هم میزنم تا شیر و روغن با بقیه مواد کاملا مخلوط بشن. به 160 گرم آرد احتیاج داریم. من آرد رو داخل الک میریزم و 10 گرم بیکینگ پودر بهش اضافه میکنم و بعد الک میزنم. با همزن دستی شروع به مخلوط کردن آرد با بقیه مواد میکنم. خوب هم میزنم تا گلوله از آرد داخل خمیر نمونه و خمیرمون به این صورت کاملا صاف و یک دست بشه. من برای این کیک از قالب به قطر 20 سانتی متر استفاده کردم. کف قالب رو کاغذ روغنی گذاشتم و دور تا دور قالب رو مقداری کره زدم. حالا مواد کیک رو داخل قالب میریزم. قالب رو چند ضربه به سطح میزنم و بعد اون رو در فر از قبل گرم شده در دمای 180 درجه سانتیگراد به مدت 30 دقیقه قرار میدم تا کیک کاملا بپزه. بعد از این زمان کیک خوشمزه و خوشرنگ ما کاملا پخته شده. صبر میکنیم تا کمی خنک شه و بعد از قالب خارج میکنیم. روی کیک رو مقداری پودر قند الک میکنم. خوردن این کیک در کنار یک فنجان چای یا قهوه بی‌نظیره. درست کردنش رو به همه شما دوستان پیشنهاد میدم. خیلی ممنون که تا انتهای ویدیو با من همراه بودید.